سخن زهر است و پازهر و گرم است و سرد، سخن تلخ و شیرین و درمانی درد. ابوشکوری بلخی. سخنها که جان را بود سودمند، وزان مرد بی عرض گردد بلند. و آن گنج گویا نگیرد کمی، شنودن بود مرد را خرمی. ابوالقاسم فردوسی. چو گفتار بیهوده بسیار گشت، سخنگوی در انجمن خوار گشت. ابوالقاسم فردوسی. شنیده سخنها فراموش مکن، که تاج است بر فرق دانش سخن. ابوالقاسم فردوسی. زبانی که اندر سرش مغز نیست، اگر در ببارد همان نغز نیست. ابوالقاسم فردوسی. سخن ماند است و همه یادگار، سخن را چنان خارمایه مدار. ابوالقاسم فردوسی. سخن همچو قفل است و پاسخ کلید، به پاسخ بد از نیک آید پدید. ابوالقاسم فردوسی. شنیدم که باشد زبانی سخن، چو الماسی بران و تیغ کهن. سخن بفکند منبر و دار را، ز سوراخ بیرون کشد مار را. ابوشکوری بلخی.